الان یه دونه نظیرش عرض میکنم. روایت داره تو نهج البلاغه هم شاید باشه که امیرالمومنین صلوات الله علیه بعد از 25 سال خونه نشینی، اولی که مردم باشون بیعت کردن، اولین سخنرانی که کردن، در اون سخنرانی اینجور فرمودن، مضمون فرمایششون یعنی معنای فرمایششون فرمودن همین جوری که خدای عزوجل توحید خودش را قبول نمیکنه مگر به رسالت، همین جور توحید و رسالت را قبول نمیکنه مگر به امامت. وقت در رسالت چی میگیم؟ اگه کسی نسبت به پیغمبر صلی الله علیه و آله تمام اینایی که فرمودید قبول داره اما حکومت پیغمبر قبول نداره، این چی میگیم اونجا؟ در امامت هم عین همون میگیم.